بعد اگر من خلاص نمیکردم دویده بود در جانش دیگه. دیگه تو شوخی داریم، یگان شوخی داریم. امو آدم به قوت هم میسازه. با قوت خود میسازه دیگه. خونه می نرجس که میخوری سرش را میگه دو که نباشه برای یکی ملاشرنگ که نباشه از تو از چی خریده شود. یعنی میتونه شما میمونمون چاش کمبودای هستم که در یک کاسه دو کاسه چاره من نمیشه. خونه و کیلو زیاد است چیزا. همین ملک افضل میگفتن نامزاد از شهید شد. بازی همین وقت نزدیکای جنگ همین انگلیس هم بود. همین بیمارو رای رحمه خودش گفت من دیگه زندگی رو تیر نمیکنم بیشتر. یعنی می سر تا برسه بر دوش جوره دفن است. تا یک قبر هزاره که جدایش کردن یا جدا نشدن. به نام خداوند یکتا مهربان، وطندارای عزیز، ارجمندان گرامی، خانواده های نهایت محترم، بیننده های خوب آریانا نیوز و وطندارا و عزیزایی که در چینل یوتیوب تلویزیون آریانا همیشه گزارشات ویژه ما را از نقاط مختلف شهر کابل همیشه بیننده هستین و کامنت میتین، در پهلویش لایک میکنین، گزارشات ما را میبینین. بسیار تشکری میکنم. به هر صورتش امروز هم باز هم ما فیض امیری آمدیم که یک گزارش همونطور جارانه برای شما از کجا داشته باشم؟ از بیمارو یا بیبی مهرو، نام رسمیش که میگن. همین بیبی مهرو کی بود؟ بیبی مهرو یک کم معلوماتی که من دارم در گذشته های دور که در امی قسمت کابل مردم های زندگی میکردن که همو خانه های گلی و پوستین دوزا بود در این منطقه. دیگه کسایی که زیادتر از کارشان زراعت بود، یعنی زراعت پیشه بودن، این مردم در اینجا زندگی میکردن و باز گفته میشه که خانم به نام بیبی مهرو بوده و باز کسی به نام خواجه عزیز سر از او عاشق میشه، یعنی پدر و مادر هر دوش در امو مزرعه اونمو کشت و زراعت میکردن و کسی دستمال گل سیب داره که دستمال گل سیب سر خود چی میکرد میپوشان یا هم به سر خود بسته میکرد چادرگونه. باز امی ارتباطات تنگاتنگ میشه و بالاخره امی دل داده و این موضوعاتو که یک قصه بسیار دور دراز داره. باز ایره دیگه ما از این مردم این منطقه خود پرسند کردم. باز به مو خاطر این دل داده عاشق دیگه که بالای هم عاشق میشن و این منطقه را به نام بیبی مهرو یاد میکنن. اینی هم بود معلومات کوتاهی که ما داشتم. و دیگه تغییراتی که در این منطقه آمده هم بلند منزلا را که میبینین در اواخر حکومت قبلی سر این بلند منزلا زیاد مصرف هم شد و راستی که اینمی منطقه بیمارو یا بیبی مهرو را زیاد مقبول ساخته. بیاییم که از چند بخش این منطقه بر شما گزارش داشته باشم. تغییرات خیلی زیاد آمده البته در اواخر حکومت قبلی در این منطقه. بیاییم که اینجا امرای اینمی رفیقای کم گپ بزنیم که اینجا خو دیگه چیزی نیست، منتها یک چیز دیگه را باید براتون بگم که اینجا را چی میگن، اینمی کوچه که اینجا است به نام کوچه دانه حمام یا دهن حمام میگن اینجا را. چطوری لالا؟ بخیر است؟ کمکی طرف بیا. ساعت خوب است، بخیر چطور است؟ هستی؟ الحمدلله. نام چیست؟ اسم حشمت الله باشنده بیدارو. حشمت جان که یک بچه تفخوش بود ما را خندان پیشتر که چیمه دل ما نمان. این حالا که نکرد کمره باز آمدیم باز کل گپا را یک طرف موندی. یا حشمت؟ خود دیگه. خود سلام عرض ادب تقدیم به شما دویم به بیننده های تلویزیون آریانا. انشالله که خوب صحتمند باشه. خدا کمت نکنه بخیر باشی. حشمت جان چی گپا از در منطقه تان در بیمارو کسایی که بیرون از افغانستان زندگی میکنه؟ امروز دیگه گفتیم که از اینمی 14 بغل بیبی مهرو یا بیمارو گزارش داشته باشیم. این حال خودت بگو کیا هستن، کیا رفتن، خودت چی کار میکنی؟ من لالای قندم اصلا کارچی مربوط به خودم نمیشه، خودم نامبای هستم فعلا شاگر نامبایی. امروز رخصتی کردیم و از رخصتی آمده بودم بیرون برام جای چکر میرفتم. زیاد وقت شده بود تفریح نکردم، خسته شدم کار غریبی. باز امروز یک روز رخصتی کردم، باز برام آمدم جای میرفتم نشد. باز امروز که شما سر خوردم فعلا در منطقه بیمارو دیگه منطقه است، منطقه سابقه، منطقه مخلون هم داره، مردم خوبی داره از هر نگاه.
از فعلا افغانستان هم میبینی که فعلا وضعیتش خوب نیست، چون اقتصاد همه جای ضعیف است، آرد بلند است، گاز بلند است، همه چیز مواد نفتی همه چیز بلند رفته فعلا، کس بسیار ضعیف است دیگه. خدا هم اقتصاد ما را جور کنه. الحمدلله خدا مهربانه، باز امید داریم به پروردگار ما. بشک بخیر باشی. راستی نانبایی از خودت است؟ نه، ما فعلا شاگرد بودم، شاگرد هستم فعلا. چند وقت پیش نانبایی قرارداد داشتیم، مواد بلند رفت، گاز بلند رفت، نتونستم پورا کرده. ولی این نانبایی چقدر وقت میشه؟ از نانبایی شاید 12 سال 10 سال میشه. بابا قدر زیاد من گفتم بیخی ازم سابقه های دور است. نه نانبایی سابقه نیست، 10 سال میشه نانبایی. بخیر باشی. سلامت. هم دانه چند است؟ هم فعلا دیگه بگو دیگه که من چرا خنده میکنم. قیمتش فرق میکنه، هر رقم است، همه یعنی یا از 100 رپاس، از 50 رپاس، یا 40 رپاس. خب بیشتر خود دیگه چیز میگفتی، حالا چطوری؟ دوست عزیزم کم مذاق میکردم. چطور است؟ شکر الحمدلله. قربانک جور است. صحتمند، روزتان بخیر. قربانک شما بخیر باشی. روزگارت خوبه؟ خوب است، هزار بار شکر، خدا را شکر. خیر باشی. بیماری هستی دیگه؟ یک کمک یا زیاد؟ هستم، از این بیمار کلان شدم، در بیمار شدم. همیشه هست بود تام شده. هست بودم اینجا شده بله. هم صحیح دیگه از این منطقه بیماری هستی. آقا رسولی ما اینجا سینی. اینجا رسولی اصل از بابا خوشخوار ولی سیم از دی سبز سیم. در اصل از اونجاست. اصل از اینجا سیم. کلان شده. و اینجا بودی دیگه؟ اینجا بودیم بله. بخیر باشی. این کراچی خواست خودت است؟ کراچی از خودم است. کراچی از خود لالای ماست. پیشتر اینجا گفتیم هم دانه چند است. خدا خیر به اشمت جان. این دیگه از این بالا شروع کرده، نما تو گفت 30 رپا 20 رپا 10 رپا آقا از شوخی کرده. مقصد اگر من خلاص نمیکردم دویده بود از جانش دیگه. دیگه تو شوخی داریم، یکان شوخی داریم. خیر باشی. به خاطر که عالمی هم خو نو از بسیار قیمت است. میوه تازه است که نو برآمده، یک ذره قیمت است تا که یک ذره بیشینه دیگه ما بیا دیگه باز میشینه. خوشحال باشی. در این وقت یک چند وقت پیش چطور دایی کرده کراچی ترک از جمع می بود؟ والا جمع می بود، پیسه بود، هر کس می آمد می گرفتش. حالا که هر کس شور میخوره میگه بعد مارش نکردیم، بیکار هستم. اون پیشتر نشان دادم دوست ما دکتر بودیم، قرار تمام روز پیش من مرد نگاه میکنه. دیگه کار نیست دیگه. کار نیست، نه کار ندارم، مسکین کار ندارم. تشکر، بخیر باش، در کارت برکت. زنده باشی، تشکر. قربانت. اشمت جان، شکر که جور هستی بیاد. سلامت باشی. اشمت در بیمارو خانه شان است. بسیار یک بچه تب خوش است. یا ما مرافقشان. سلامت باش، تشکر افیز خدا جان. کمت نکنه. سلامت باش افیز جان، وقت خوش، روز خوش برات. بخیر باش. سلامت. بسیار تشکر. خواهش می‌کنم. بخیر باشید قربانتان. خو اینی کوچه دهن امام است، اما باش که نمیجه در اینمی هفته و سوزان اینمی کارمندای تنظیف اینجا با کاری میکنن. سلام، خوب هستی؟ بسیار ببخشی. باش که چطور هستی جانک؟ جور هستی؟ فضل خداوند جور هستی؟ خدا خیرت بده که جویای منطقه بی محرور را پاک کنی. خیر می‌بینی. چقدر وقت پاک میکنی؟ والا بچه‌ش هر روز پاک میکنیم. همیشه کراچی را در جای خالی کرده بودن. هیچ خدا میارن مردم انصاف ندارن. خدا انصاف بده، خدا هدایت بتهشانه. حالا میرک دم جای نندازن چی میشه؟ امیر در بغل یک گلدان بانن، در بغل درخت بانن، اونا زرنج می بندازیم اینجا زرنج. حالا اینجا شما ببینین اینه سایکو این در اینجا میارن کثافات هم اندازن. حالا میرن اینجا نندازن. به وقت بندازن انالی با وقتش که صوبکی پرت هیچ گپ نیست، موتر می بارش میکنه میبرش. یعنی وقت بندازن. صوبکی وقت بیاره اینجا پرت تا 8 بجه 5 جمعش موتر میبرش. یا دیگه کار قای دلشان شد با مچی میاره مندازن میرن خلاص. نفر از میاد جمعش میکنه. میگه جمع میکنه. اینه مخه. خب خیر است اگه مندازن هم گفته خودت به خاطر از اینکه ای کاش همیشه یک زباله‌دانی میبود. میره بچهش که مندازن امور گوشه پرتن. این میاره دم دان جوی مندازن کل شمال در جوی تیک میکنن. نمیالی اگه ما او رو تلا نمیکرد کل شپا شمال در جوی تا میکرد. شهر ما خانه ماست ولی در وطن ما باز یک رقم سرچپه شد. سرچپه است. بخیر باشی. بسیار تشکر. بخیر باشی. باش که راه را بر نکنیم. باش که میره من خودم بگویم.
به خودش نگفتم که باز یک رقمک مایوس نشه، دل زده نشه از کار. در اینمی هفته سوزان این بیچاره را که میبینین که میان اینجا کار میکنن، اینمی کثافات جمع میکنن، خیر کمک دل بسوزان. این بر کسایی میگم که دمی منطقه بیمارو هم اینجا زندگی میکنن. خب بیاییم که ما شما بریم این طرف و ما نمی کی باش که ما را کس. سلام علیک کاکا، چطور هستی؟ اینک ما آمدیم صدا کردیم، چی حال داری؟ بخیر هستی؟ باش که پیش خودتان به جور هستی، بخیر هستی. چطوری کاکا؟ والا اقت بشیمه گپ میزنی که بیخی یک رقم ما جگرخون میشیم، کدام گپ نباشه، کدام تشویش نباشه. چی بگوییم دیگه؟ چی بگوییم آقا جان؟ اینجا که چیزی باشه که شیما باشه، که اینجا چیزی نباشه، اینجا چیزی نباشه، شیما از کجا میشه؟ از صبح تا به بگاه اینجا ششتمک پیسه دو تا نان خوشکنه میافرین دیگه، شیما از کجا پیدا شود؟ او بیا یک شیما در اینجا بیا یک کوره ببر، یک دال پیاوی یک زار مرگ بخری که شیما پیدا شود. امو آدم با قوت هم میسازه، با قوت خود میسازه دیگه. خونه می نرجس که میخوری سرش را میگرد، او که نباشه برای یکی ملاشرنگ که نباشه، از او از چی خریده شود؟ گپ سر ملاشرنگ است، ملاشرنگ باشه هر چیز خریده میشه. خدا کمت نکنه. ایستی میری اینجا پاسپورت میگیری، ویزا میگیری، میره اینجا فرانکفورت تایت میکنه. ملاشرنگ کار است. ملاشرنگ که نباشه نیچشتی خاک هم نمیکنه، دانه بیا که تو را سیر کنه. این ملاشرنگ کجا است؟ ملاشرنگ چور کردن، چورگرها آمدن والا که ببینیش دیگه. ولی ای چه مقام نماندن به ما شما. نه والا که نمقه باشه که بالا پرتی شد. نمقه نمانده اون یک چهار نفر دکان داره یا کرای برق بته دیگر را بتی اورام که میبره و هم خلاص. ولی چی خواهد شد؟ چی خواهد شد سپرد ما به علای ما. به شک بخیر باشید. این حالا به ما بگو که خانه دمی بیبی محروس. خانه نداریم، خانه کرایی است. خب ما هم در خانه کرایی زندگی میکنیم. والا که ما کرایش باشه، والا قسم برد خوردیم ما کرایش نیست که یک ساله قصدار ماندیم 8 ماه و هم یک بیوزن است، اگه صحبته میشه هم خوش میشه، اگه بیگاه بده میشه، اگه نباشه هیچ دیگه. صبر خدا کده ششتیم دیگه. دلک کردیم ما پر از چی بگوییم. قربان خیر بخیر باشی. یک چیز دیگر هم میخواستم بگویم. چی میخواستم بگویم؟ وقتی همی گپ سر درد دل میای باز مرا تو چرت میبره، گپ ما یادم میره. سر از این منطقه گپ میزدم، خانه گفتی نداره، ما وار خطا شدم که خانه نداری، باز که گفتی از کرایی است، باز دلم یک ذره جمع شد. اصل بودتان دمیجه شده. همینجا 60 سال همینجا تیر کردیم. 60 سال همینجا تیر کردیم. 60 سال؟ بله. دمی بیبی مهرو چی رقم مردم ها زندگی میکرد سابقا؟ تو مردم سنگین داشت، تو مردم داشت که کمتو که میفهمید. حال خوب مردم نیست دیگه، مردم از هر جای دیگه آمدن. از هر ولایت از هر ولایت آمد، از هر ولایت آمد اینجا. و مردم سابق اینجا خونی بسیار کم محدود مانده. سابقا در اینجا میگن، معلومات که من دارم میگن زیادتر مردم اینجا زراعت پیشه بود و پوستین دوزی بود. کلش بود شبه این منطقه کل زراعت بود، این بیشتر ما زراعت بود. کابه این منطقه بردم کوچه پوستین دوزا و بلوچا اینا مده هر کدامش اینجا داشت میگه، آش میگه این در سرایا بودن و بعد جور میکردن و میبردن با در پانچه و کس اینجا میفروختن. یعنی که این بلند منزلا و این دوکانا یا وقت نبود دیگه، سرک هم خامه بود. اونمو یک دانه سرک خامه بود، خلاص از امسون خانه سازی میامد. این 200 ساله جور شده، چورگرها کابرده جور کردن بازی سرک کاره که خودشون تیز شوند. سرک خامه بود مگر مردمش اصلی بود. اگه بلند منزل نبود خانه‌های گیلی بود ولی محبتشان زیاد بود. بسیار خوبش بود و بسیار مرامت بود، بسیار بدر مردم خوب بودن. خدا بودستی قدر نانته مردم بودن بدر که چی برای بگوید. حالا نمانده کل مسکین شد بیچاره شد. ما که برای این 60 سال عمر اینجا تیر کردیم و خدا من حسابم خراب است. همه الان چاشت است ولیکن پیسه نان ما پیدا کرده باشیم که بریم این 4 تا نان بخوریم.
باز بریم پیش کاکا نانبا 100 کاکا سلام علیکم و علیکم 5 تا نان قرض بدیم دیگه چاره نیست وام مسکین میته دیگه میگه زمونی دست میته امروز نده صبح میته صبح نده اگر نده دیگه میگه بلند به خدا اینو میرقم باز اونم یک پس میگه روزی را خداوند میته بدون شک میته خب حالا خب از یک چیزی باشه که سوسو تلاش کنی یک کار باشه یک پیسه باشه پیسه است که گپ سر پیسه است پیسه که نباشه هیچ چیزی نمیشه پیسه که باشه هر چیز میباشه یا خیر چی کنی که جور هستی آدم جو صدا کردی به احترام تا آمدیم حال چی کارو بار میکنی؟ یه نمیجی چوکیدار یا نمی سرای است چوکیداری موترا به خودت چقدر میتن؟ میتیم یک 7-8,000 روپه میشه مثلا ماه باز دیگه کل فامیل خودت میچره پناه با الله که میشه نمیشه دیگه دیگه پناه با الله همون نوکدنو کم نمیشه همون نوکدنو کم نمیشه خاله یک بوجیار دنه بدر که بیش 3,200 و 3,000 امروز یک نفرنامه نوام آمد روغن 3,200 دیگه از کجا شه و 6,000 در کجا بانی که جور بره خیره که دو تا را بخری دیگه خزای سری چی خری پیاز و کچالو چی تو خریده شود ما رفت اگر این رقم دردی ما دل درد ما را خالی کنیم شاید در 2 ساعت هم نشه نمیشه خلاص خدا نمیشه کمت نکنه شکر که صحت هستی قربانت شما خیر باشی اینمی پیش کوچه دان امام هستیم اینجا اشتباه نیست نه نه این دان امام است کوچه آجا قاسمه که اشتباه نیست بخیر باشی بسیار تشکر قربانت شما خیر باشی قربان چطور هستی بیادر بسیار معذرت میخواید بسیار معذرت چی گپاس خیر منطقیتان خیره خیرات فقط که یک مثلا قیمتی دیگه ان شاء الله نانوای هستی آجانا فی قرص نان 115 گرمه بود این طرف بیا که تصویر ما خوب بیاید امروز یک نرخنامه نو آمد خبر داری؟ نه این قرص نان 115 گرمه را در پا گفته است شما چقدر؟ در مثلا ای وزنش چقدر؟ وزنش 150 گرم مثلا 160 گرم 160 گرم؟ لاگ از 170 نه به خاطر منطقه است بر مردم اون چی نمیکنه دیگه واقعا مردم قابل چیزش نه دیگه واقعا چی داره بود می کم است نه که نان قیمت می وزن نان کم است اور یک بیش 2900 بس مثلا برای من وزن نان یک نبینیم دمی نان باید قربونش اوضاع همین جمیال مثلا دکان است نه دستای تا رقمی گرفتی بره بیا که بره نه واقعا خودم نون واقعا هر روز شاید درگون در روزا شاید 1000 کیلومتر پس بونم به نظر من چون کار کم است واحد دکان کم است مصرفش بالا چند بوجی خمیر میکنی؟ 2 بوجی خمیر میکنم میمونه چیزی؟ فعلا نه 3 روز شده که آمدیم من میگه وقت دکان خود گرفتیم برای بچه که پیش از مصاحبه کردیم اون بچه اجاره دادم مورا برای 6 ماه دو خلاص تازه دیگه من نه در منطقه نامبایی از خودم بوده خب وقت شاگردار اجاره دادم برای 6 ماه خلاص بیچاره توان که 70 از اون توان داد این من بازار قبل از ما توان دادم 2 لک که یار دادم بعد از پس برای سر کار خودم خودم چیزی که روزای کنم خدا مهربان بخیر باشی باز میایم یک روز در گزارش لایو نان اوجا وزن نشد نه همین در بغل است نامبایی در بغل کوچه میبینیم که 160 گرم است یعنی نانش نه خمیرش هست اونمو خور استی باز خمیر وقت نان میشه فرق میکنه نان پایین میشه بالا 140 یا نه یعنی خوب شد گفت که من فهمیدم 160 که باشه باز طورش کنی چقدر میشه 140 به 140 نه خب هر رقم که باشه از خودت زیاد است وزنش دیگه 140 نه باشه پختام که شو از خودت زیاد است بله فعلا با وقت بسندن بر ما خیلی یعنی از همون نانوایی که نان باز گپای من طرف نبریم تشکر خواهش می‌کنم تشکر از شما بخیر باشید با من خدا همین قسم دمی کوچه دان امام آمدیم به طرف بالا مسجد شما تصویرایش دیدین ما فکر میکنیم که مسجد بازسازی شده دیگه اما رقمی که ما پرسان کردم پیشتر روزه گفتن که این مسجد در سابقا یک مسجد خرد بود باز به خاطری که تعداد نمازگزارا زیاد شد باز این مسجد بازسازی کردن و جالب این است که در پهلوی در کنار این مسجد چه خوب گلدانا ساختن این طرف سرسبز و اینجا یک جویه که بسیار خوردم اوروه کشیدن که او بره به طرف پایین و در اینجا او استاد نشه که باز در زمستان دیگه برای مردم
مشکل خلق نکنه. بیاییم کمک بیشتر بریم. چیز جالب دیگر که من دیدم مثل شهر کونه کابل، مثل کوچه عاشقان عارفان، مثل کوچه دکاخانه، مثل بخشای ناحیه اول که ما بر شما گزارش داشتیم، در من بسیار جالب بود که این منطقه هم دیگه تقریبا امو خانه‌های سابقه، خانه‌های گلی که من گفتم. در سابقه در اینجا امو مردمه که به کشت و زراعت می پرداختن، در پهلویش مسئله پوستین دوزی و ایگپام بوده. تقریبا کوچهای دی افغانان هم میشه بگوییم که این خوب به طرف تپه رفته، تپه وزیر اکبر خان، که باز میگن که تپه وزیر اکبر خان هم قبلا تپه بی مهرو بوده. این روایت های هست دیگه. ای که اصلیش چی است اگر پیدا کردم کسی را ایرم پرسان خواد کردم. همین دکان یک پرسان بکنیم یگان گپاره. چطوری لالا؟ بخیر است؟ جانک جور است؟ یک کمک بیشتر بیا که سمسایی روشن ببینن ما را سیست. چطور است؟ حالات بخیر. حالا نیست انشاءالله. چطور است که گرمی؟ خوب است که مگذره. آخه گرمی نیست. اینجا یک دکانک دم پیش خانه ماست، یگان وقت پایین میشم باز دو شب میگم چطور است که گرمی چی میگه؟ دیگه نمیشه فریزر از بیادرم فایده انرژی ها و هوا را خود ما زدن میره. و نمو گپ از بیازو کاربار هم نیست دیگه، کلگی بیکار بیروزگار شدگیست از اون نمو شیشه و خورده برو خلاص یکان کار دیگه نیست افغانستان. خدا کمت نکنه. خداوند مشکلات دور داشته. خداوند جان جور بده تان آرام باشه. بخیر باشید. از این دکان شما چقدر وقت میشه؟ از دکان ما تقریبا 40 سال میشه، 40 سال 45 سال میشه. 45 سال؟ بله سر. دمی 45 سال خودت بودی یا که؟ نه پدرم بوده. خب پدر جان تو نیاد است؟ بله آسایب. شکر که یاد است. خیر باشه سلامت باشه. پدر مادر گل سر سبد است نه؟ وقتی که پدر مادر باشه دل آدم هم جمع می باشه نه؟ نمود خانه برکت خانه. هیچ کس به کلا نسازه. پدر مادر کلگی را خداوند کسی دیگه بی سرپوش شوه همون رقم است نه؟ بله خداوند دیگه بی سرپوش نسازه. دیگه بی سرپوش نسازه. بخیر باشی. شکر که زنده حال میای یگان چکر دکان نه؟ بله میای یگان چکر میای حال ما را میگیره. خب به خاطر که شاید دیگه حال ضعیف هم شده باشه. بله بیچاره. به مو خاطر یک کمکی طرفیه که راه برو رفیق ما برو بخیر. ببخشی رفیق جان. باش سر مقال نشن. امیرا را که بند کنی باز بسیار گناه داره نه؟ بله آزرده میشه. آزرده میشه. خب باز حالا خو نخواد بیایم که ضعیف شده پدر جانت خداوند رو دراز نصیبش بکنه. دقیقاً وقت دیگه گفتین شما خانه دمیجه بوده دیگه دمی بیمار؟ بله خانه از این منطقه هستیم، خانه ما اینجا هست. چند بیادر هستین؟ ما 2 بیادر. اونا نمیباشن؟ میباشن اونا من برای ما میباشم کار هستم. شکر که جور هستی. این دکان بسیار سابقه است اما شاید ساخت دوباره دیگه ایره ساخته این قدر از خود دکان خود قدر وقت نمیشه دیگه. از دکان‌های سابقه مانده گلی؟ از دکان‌های سابقه نه یقا نمانده. بسیاریش با نو آباد شده دوباره تامین شده. بخیر باشی. خودت حتما دیگه مکتب هم در مکتبای چهارده بغل خوانده باشی؟ بله مکتب اینجا نزدیک بوده. مکتب زکور است. بله مکتب زکور اینجا مکتب خواندم. در بی مهرو یا کدام مکتب؟ بی مهرو. اولب سرک؟ بله اونجا هم خواهد ما شما رفتیم. از مکتب گفتیم کم دورتر برو سعی کنم خدا یک تک گل میباره سر ما. اینیا کلشان گل هستن نیستن؟ آینده ساز افغانستان نمیگه. این وطن ما شما به دست از این میاد. باید به شرط که یک سال آرامی به یک زمینه کاروبار با مردم جور شد که اولاد خود دست تعلیم بیاد تشویق کنند. قربان بخیر باشی. خوش باشی. بسیار تشکر. کاروبار خوب است؟ خدا را شکر دیگه. شکر میکنم. برو شکر که خوب است. بخیر باشین. بخیر باشین. شاید ما باشین. بسیار تشکر. مهربان است. بخیر باشین قربان. خب در بین شما کی چی یاد داره که به ما بخونه؟ چیزی یاد داره ترانه، فکایی، شعر، کی چیزی یاد داره؟ ایری طرف ما بیاین باز بخونه. کدامت؟ اینجا بیاین. اینجا است چه آفرین تو. خب کی یاد داره دستش بلند کنه دیگه. کی میخونه؟ کس شعر، ترانه، فکایی یاد داره؟ خب بخوان بخیر. چی هست اول بگو. اول بگو.
شریف. نعت شریف. ماشاءالله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا كافرون أهل الكتاب لما كانوا يكذبون بصدوركم أما يعلمون وإن الله يعلمون كتابا بصيرا يوم القيامة إن الله شكور بصيرا. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين برحمتك. عاقبة المتقين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. برحمتك يا ارحم الراحمین. خداوند کلتان خیر بده. برین بخیر طرف خانه که نانم وقت نان است. نانم تیار است سرتان ناوقت نشه. کلتان برین دیگه. خداحافظ کلتان. صحیح است؟ برین خداحافظ. خداحافظ. برین بخیر. تشکر از شما تا این لحظه بیننده گزارش ما هستید. ما با بیبی مهرو هستیم. ببینیم که دیگه به کدام بخشا میریم. یک چند تصویر ببینیم. کمی پیشتر آمدیم به طرف بالا، اما چیز دیگر که من میخوایم بگویم، مگه در اول نگفته باشم برای شما که خود منطقه بیبی مهرو در بین چهارراهی احمد شاه مسعود و سرکه که به طرف میدان هوایی وصل میشه. اگه در اول نگفته باشم دیگه خیر، یک ذره گرمیس مرا ببخشید. یعنی نمی وسط از امی که باز روبرویش امیجا که من ایستاده هستم، اینجا دیدیم تپه که بالا شده. این تپه به خاطر از این میگم که بلند است که در اینجا خانه آباد شده، خانه گلیسا بخیر. روبرویش باز قاضی پلازا و مکریان سیوم که اونجا همگی میشناسن. اگه در اول نگفته باشم اینجا دیگه لوحه را من میخوایم بخوانم بر شما. مسجد شریف جامع خالد بن ولید، گذر پوستین دوزان. هم صحیح همون پوستین دوزان که من خوانده بودم در اول، گفتم راستی هم که بوده. بیاییم بریم دونمو جنگ که بفهمیم یا کیا هستن اینجا چطور هست. السلام علیکم. او که چی یک وقتی هم برابر شدیم. جانک شما جور است؟ بخیر هستید؟ صحت دارید؟ خیرتی؟ به یک کمی طرف یک حالا. اوه بیای نزدیک ایشا ما ندیدیم. کوفته، شوروا، زونه یک کچالی بسیار هم تو مزه‌دار. نمیشه این کامرا را گل کنی؟ همیشه یک چند لقمه یک بگیریم؟ نمیشه؟ میگه از ما نیست به او خاطر جای دیگه شاید ببرن. چی حال دارین صاحب؟ بخیر هستید؟ قربانتان. بیاین اول خدا معرفی کنین. خدا خیرتان بده. چشم اسم ما الحاج حاجی عبدالمامد، رئیس شورای سرتاسری مردم بیبی مهرو است. شما را کم نکنید. این بزرگا و وکیل صاحب هستند که این منطقه همی هر گپی که میشه صدایشان هم میرسانیم. بچشم ما صاحب دیگه خدمتگار نمی مردم هستیم، از اونم سر چارنله الا ختم شاره کاری انجام. بخیر باشید. روز چند دفعه دروازه‌تان تق تق میزنه مردم؟ والا بسیار شب مل ندیدی که پیل نم خانه ما آمده بود. دیسی نه خودت تو شاهد بودی که گفته مال مردم از برو سوق بیا دیگه. هر کاش کارشان اجرا میکنن که حالا ما باعث نشده باشه. نه خب گفتم ثواب بخیر که کارم خلاص شود دیگه. بخیر باشید. اگه امکان داره بیخی هم دروازه را دیزگیر شپس کنین که قلف ملف همه تو باشه دیگه. خب بیا زما واز است دروازه مو ولد در کل مردم واز است. یعنی میگم به خاطر از اینکه زیاد واز بسته نکنین همین تو باشه که بیاین دیگه. راست همون تو رامسه همون تو واز است میان میرن مردم. وکیل صاحبای ما خدا چقدر با حوصله است. این مثلا مثل شما باز یگام تا شاید پیش اینطور شان باشه. نه والا سه وکیل صاحبات عموما حوصله داره. اگه حوصله نداشته باشه وکیل شدن نمیتونه. این خوب میفهمی که هر کس سر وکیل دان میپرده که مرا ایره دادی ندادی. مثلا یک مؤسسه 20 یک وکیل میته 500 خانه داری، در کجا برسانه یک وکیل؟
در 500 خانه سید. خدا کمتان نکنه. گپای ما هم وکیل صاحب زیاد شد. بیایم که اینمی نان اینجا در غوری است. در زیر از چی است؟ زیر ترکاری دیگه کوفتام اونجا دارم صاحب. کجا میبریش؟ این اینجا دیگه در خدمت یک کسی که کار میکرد برایش در نان کردیم. خب اونجا کار میکرد دیره باید ببری که نه این باز نفرش کم است زیاد است. یک سه تا کارگر نام خدا زیاد است. یعنی میتونه شما میمونمون چارج کم بودای هستم که در یک کاسه دو کاسه چاره من نمیشه. خانه وکیلات زیاد است چیزا. برنج گوشت فرمان دارن ان شاء الله. نان نداشته باشه وکیل شده نمیتونه. دسترخوان که نداشت وکیلی کردن نمیتونه صاحب. دسترخوان در خودش نیز به مردم است. خب اون به مردم است که شما هم شاید میمون باشید چاش با ما. خدا کمتان نکنه. مگم از نان تندوری که یک لقمه از نخوریم. کوفته شو میگیریم صاحب باز. نه نه. باز که نگیره تاوان میتون. نه او را ببرین باز خیر شما. ما در خدمت هستیم بخیر باشین. ای نان کوفته بگیره که باز. او وکیل صاحب محبت کردن خیره دیگه. تو کردن خیره میخورم. تو نه میشه دیگه. خیر. باشه تو خود نمیخوری. او روزه دارم. من روزه. روزی ششک آمد دیگه خدا قبول کنه. این لقمه را مخه کتا دادی وکیل صاحب کالش خواهی وکیلا قبول داره کلان نباشه که در زیاد چی باشه نخواهد. خدا کمتان نکنه. تشکر نباشه. همین نان از تو کده ببر. چای براتون. حالا کجا نفر گوش نخست دیگه. بیخی دیگه گناه میشه. خدا خیر به شما. یک دفعه که دیگه میشم که دلشان نباشه باز ببرش. کوفتام از همه کوفتای مزه‌دار. اش جای خوب. بخیر بریم. نصیب ما بوده دیگه. این لقمه گفته که از کجا آمده. دو چیز کش کن نتا آدمی را بزور، یکی آب و دانه دویم خاک گور. این قسمت تو بودی رستم خورده نمیتونست غیر تو. بابا هم به دستای خودت. این جوالا به همه شبیه بود که خدا کمک نکنه. وکیل صاحب قربانت شم. بیا از همین گذر پستین دوزا یگان چیز بگو. سابقا که من خواندم یکی زراعت پیشه بوده مردم بی محرو یکی هم پستین دوزی بوده. دیگه چیزام بوده نبوده چرا؟ پوستین دوزی بوده صاحب گلکار فریمون از بیبی محرو بود. رنگمال فریمون از بیبی محرو بود. دیگه پوستین دوز بود صاحب پوستینا میدوختن خارج میره پوستینایش نمی سیاسرا به سوزن میدوختن. دست دوزی بود دیگه. دست دوزی بود صاحب. دیگه این تاریخی که بهترین تاریخی در بیماروس گذر پوستین دوزا بود. بسیار دیگه نامی است. بسیار دیگه تاریخ زیاد یعنی پوستین دوزا بود صاحب که سلام علیکم. ماجد تقریبا 200 سال از ماجد است از پیش. یعنی مسجد خالد بن ولید فعلا خالد بن ولید نمیشته است این گذر پوستین دوزا صاحب است که پوستین دوزا تو صاحب این تو کمر تپاس این سو این تو با این سر آخر است تو طالب سرک است تو تا میدانی صاحب کلان جای گذره که فکر میکنین پوستین دوزا همین قرقل خودت هم از امون نباشه. ما خود صاحب از اون تاریخ سابقه دیگه هم تو بودیم قرقلی میپوشیدیم و بیادر اصل بودم میجا شده. اصل بودیم اصل بیمارویی هستی دیگه. اصل بیمارو صاحب افشتم از این بیماروس. باز همین بیماری صحیح است که من گفتم یعنی بله سه بیماری میشه. نه سه بیماری میشه. خب من تا یک ذره یک نامای هر منطقه را که تو کم میکنن نه یک رقم خوردش میکنن. خوردش میکنن. اگر نه بیمارو کسی یعنی یک نام است که از اونمو سر چارنله تا به ختم میدان او یک بیماری ولی رقم است. اما مسئله عاشقی از امیا راستی بوده نبوده چرا؟ بله سه یک دختر یک ملک بود. دو ملکای در بین از یا چه دختر گفت مرا بتی هم بیمارو لی رحمه یک صورت خدا داده بودش که صورت از او دیگه برات بگویم که میگفتی هفته و ماتا و دروش خیرگی میکنه. بالاخره که بابش رفته پیش دختر که کدام میشه میگیری گفته پدر اختیار من رو تو بگو. بازیا که در بین خود برای بچه داد برای بچه ملک داد این بچه ملک تفنگ سال کشی دارن و بسیار جنگا شد و حساب شد همین نامزاد تزیر شهید کردن سید. همین ملک افضل میگفتن نامزاد تزیر شهید شد. بازی همین وقت نزدیکای جنگ همین انگلیس هم بود. همین بیمارو لای رحمه خودش گفت من دیگه زندگی رو تیر نمیکنم بیشتر. یعنی می سر تبه برسه بر دوش جوره دفن است. یک قبر ازاره که جدایش کردن یا جدا نشدن. باز این مولوی صاحبا برادر گوسپند کشنده را
باز کدام مولوی صاحب از طرفای کدام جای آمد گفت بیا عاشقای پاک است یارم یک گوشه دیگه قبر صاحب نم سر تبر دیگه قبر دفن است. چند سال عاشقی کردن؟ دیگه تقریبا یک 5-6 سال خود کده بودن. این میرفتن صاحب سابقه همی گندمک دقات گندم سوزی گندمک میچندن زناوه نمی اما بچه دیقان که اونجا داری میکرد یک سر دیگه عاشق شده بودن. اینه دیگه بازی پدر مادر اردوش میگن که همون زراعت کده کشت زراعت پیشه بده دیقان بدن صاحب. پیش همین تپه اونم پیش قلعه خاطر هیچ خانه نبود غیر خانه ملک کریم خان بود. یک دو خانه دیگه کل از این صاحب تا بمون سر زمین بود زراعت بود. یعنی زمین های میکروان هیچ میکروان نبود کلی زمین زراعت پیشه بود. گلی که در دنیا میخواستی که بگیری از این بیمارو میگرفتن آجی میگفتن آجی کرک میگفتن. این یکان 4 جریب زمین از هر رقم گل پتونی نازبو ینتری جریبن چیزایی که میخواستی گل میکاشت. مردم آزار جوی میامد و دیدار گل لذی و سیل گل لذی کسی که گل کاشش میدادش یک آدم شریف بود. گلون خودت چرا غصه کرد؟ والا دیگه صاحب دیگه گلون ما کنیم بیمار قطاره که دیدیم او سمه کنه صاحب. یک آدم پاک بود یک آدم که کت انگلیس رو برو زد همی بیمار ولای رحمه باز خودش که زدن دمی تخت سینهش خورده بود از سینهش برد. خودش یک زن ولی یک زن که با قیمت شامت و غیرت بود. یک زن که قیمت داشته باشه باید ما شما خود 100% از خاک خود از وطن خود از ناموس خود از زمین جوچه و کنار درختای خود دفاع کنیم. اگر طالب است هم به ما بیادر است اگر حکومت بود هم بیادر است ما بیادر که بعد ما هر کس که ما را نان و حمایه کنه ما از اونو موستیم. خدا کم کنه. سلام بسیار تشکر. قصه شیرین است. قصه شیرین است. اما یک روز اما تو چی میگن وقت کنیم که بیایم خوب قصه کنیم ما. میگم هر وقت که شما بیسی بعد ما اونو شورایم دمی لب سر کمی پلواییست. اون همونجا از 7 بجه صبح کستم تا 4 بجه دیگر در خدمت مردم در خلق الله. من نمیپرسم کی افغان هستی هزاره هستی تاجیک هستی هر کس که باشه من یک رنگ به یک نظر به یک چی میبینم. خدا کمت نکنه. از امی خود ای که باز امی بیوی مهرو شهید شد چقدر وقت شد؟ در گفته بود داریم تخمینی چند سال؟ تقریبا از 50 سال 60 سال زیاد است. بعد از او بازی منطقه بیوی مهرو بعد از او مهرو علیه رحمه شد صاحب که یادم سر تپه دفن شد. ما این قیق بچه بودیم این قیق بچه بودیم دیگه یا جنگ انگلیس یا فولیت و نوجوانی و جوانی و کتاب ای سن سال رسیدیم دیگه کلش دمی بیوی مهرو این بیوی مهرو تیر شده صاحب. هیچ جای دیگه ما افشت ما گفتیم از این بیوی مهرو صاحب. یعنی می مواجد این شهید ساختیم صاحب از کلش از پخسه ترا بود. آخو سابق مسئله خشتی گپا نبود. پخسه میزد پخسه داد. پخسه رام دیگه و پراندن از او را دوجه چی رقم خسک میکنن. نبی صاحب سخت پخسه بود بازی را شهید ساختیم این حالت بخیر 3 منزل 4 منزل نمازخان داره. هم منزل زیر با دویم با سیم سیاسرا در می وقتی که ترابی و ختمیش سیاسرا دوام کلش به ختمیه به ترابی میه دیگه 3 منزل دیگه نام خدا پرنفوسی ترین یک بیمارو کسی نمیگذاره پسین دوزاسه. خدا کمت نکنه. چند گذر دیگه ماسی جا یا تا نمی؟ نه گذر است گذر حاج قاسم است گذر جمهوریت است گذر بلوچاز گذر چارنله است نوابات است کلی نو یاد شدن دیگه. سابقش همی پوسین دوزا. سابقش این پوسین دوزا اصلا یک خانه نبود غیر پوسین دوزا. دیگه یا که نوشن بر گذر. بسیار تشکر. من فکر میکنم که وقت نانم است. ما هم دیگه ما در موتر یکان ذره او بیسکیت و چیزای وقت که ما می داشته باشیم که گشنه نشیم باز ما تا دفتر برسیم. ما خود میفهمیم که جنجالکای ما زیاد است. وکیل صاحبای ما که جنجال دارن باز ما هم جنجال داریم. معلم دار دیگه سبی. بسیار خوش شدم صاحب. این دقیقه قصه کردیم خاطراتم تازه شد. کدام گپ گفتنی به مردم باشه اینجا داخل افغانستان بیرون از افغانستان این کمره تلویزیون آریانا در خدمت. یعنی مردمی که مهاجر میشن بدون موجب میره می جوانای ما اهل قلم کلش میره چرا بیاین در وطنتان دست بتین وطنتان آباد کنین. میرن ایران میرن برادر ترکیه میرن اینجا در نیم راه چیزش قاچاقبر پیسهش میگیره چیزش پس خط مرز میکنه باز که جمعیت در بدر خاک بسن. همین اهل قلم ما چرا در وطن خود خدمت نمیکنه
بیاید این وطن خود خدمت کنه. ما را خیلی نه طالب چیز گفته نه دایی چیز گفته، هر کسی که بده کتیشان همکار هستیم، کتیشان وظیفه اجرا میکنیم، هیچ به ما مزاحمت کس نکرده. همین طالبه که میگن ما نمیاله تقریبا 800 خانه در گذرم است، هم یک آدم هم ندیدیم که می طریق طالبا جور داده باشه کسی چیز گفته باشه. دروازه ما شواز است، دیگه بیغمی امنیت عام تام است دیگه. از زیاد ما دیگه چی بگوییم؟ خدا کمتان نکنه. با امان خدا سه. با امان خدا. بسیار خوش شدید. بخیر باشین. یک جان با امان تشکر. خدا. پناهگاه. خب بالاخره که به پایان یکی دیگر از گزارشات اجتماعی ما رسیدیم. تشکر از بیننده هایی که در آریانا نیوز همیشه بیننده ما هستند و کسایی که در چینل یوتیوب گزارش های ما را میبینند. یک تشکری خاص هم از شما میکنم که بیرون از افغانستان همیشه گزارش های ما را میبینید. اینجا که ما ایستاده هستم دیگه این حال شما میفهمین که من به کجا هستم. در اول گزارش اگر نگفته باشم که سرکی که از طرف چهارراهی ساعتامه یا چهارراهی احمد شاه مسعود که به طرف سرک میدان میره، این سرک مستقیم میره به طرف سرک میدان. اینجا هم کوچه یا هم سرکی که میره به طرف گذر پوستین دوزان که شما دیدین گزارش از اونجا، و پشت سر رشاد این طرف مستقیم به طرف چهارراهی صحت عامه. اینجا به خاطر نشان دادم براتون که خوب صحیح بفهمید که ما در کجا هستم. این بلند منزل آقا میفهمین دیگه. دم شهر هم که میگه کجا میری باز میگه که قاضی پلازا مگریان 3. این بلند منزل است و اونجا هم سرک مگریان 3. هفته هم بسیار گرم. بوتل هم باز یاد هفته داخل موتر. نان چاشت هم نخوردیم. کاش که هموش هم شوروا و کوفته هم میخوردیم. شکمک ما سیر میکرد. خب اینمی آدم میگه نخوره، مگر نه من اونجا دلم بود که بخوره. یک دو تا کوفتهش هم میخوردیم، زیاد نه. خب به هر صورت شوخی کردم. تا فردا که باز هم در یکی از جاهای کابل میرم و بر شما گزارش آماده میکنم. خداحافظ و نگهدار.